इश्क किया मैंने हाँ मैं हारा मैं हारा मैं हारा. من به خاطر آبرو و سلامتی بابا مجبور بودم که سکوت کنم، اما الان نه. اون حالا دیگه در امانه. خدا صلاح دید که دیگه اذیت نشه. و اون مسئله رابطه من و عزی، تو تلاشتو بکن و ببین دیگه برام فرقی نداره. چون من از سمت خودم واقعیتو بهش گفتم. عظیم همه چیو در موردت میدونه. برای اون دروغی که مدام به هم میگفتی نه، من همه گذشتم و دونه به دونه بهش گفتم. واسه همین هر کاری میتونی بکن. من دیگه نمیترسم، چون دیگه هیچی ندارم که از دست بدم. آنا برو بالا. عجیبه، برای شناختن آدم عوضی و پستی مثل تو چطور اشتباه کرده؟ یه روزی باهات رو در رو میشم و حساب و برابر میکنم. اما فعلا برای تو بهتر همینه که از همسر من دور باشی. رومیو دیدی؟ نه؟ من میرم ببینمش. توی این شرایط بعد از اینکه کنارمون بودین خیلی ممنونم. چیزی که تو کمک میگی اون در واقع کفاره گناه منه. اون گناهی که گردن من انداختی. برای شناختن آدم عوضی پستی مثل تو چطور اشتباه کردم؟ یه روزی باهات رو در رو میشم و حساب و برابر میکنم. اما فعلا برای تو بهتر همینه که از همسر من دور باشی.
رزاق اومده بود صدات کنه برای شام. چرا گفتی نمیخوری؟ گرسنه نیستم. غذا تو بخور. رومی، این چه وضع اتاقه؟ من چند روز نبودم به این معنی نیست که همه چیزو به هم بریزی. حالا روز تو ببین. نمیتونی هیچ کاری انجام بدی. باید حواسم به مامان باشه. باید حواسم به تو باشه. همه این کارا رو من انجام بدم. نمیتونی کمکم بکنی؟ هنوز به غذا دست نزدی؟ یالا بخور. یالا بخور. پاشو دیگه. بخور. پسرم بی خودی خودتو به زحمت انداختی. نه خاله، این که زحمت نیست. من فکر کردم به اینا نیاز دارید، واسه همین آوردمش. اما بازم پسرم. ببینید خاله، همین جوریشم راضی نیستم که شما تنها زندگی کنید، اما چون اینطوری راحتید من بهتون اصرار نمی کنم. واسه همین برای انجام کاری نمیتونید مانع هم بشی. توی خونه همه چی دارید؟ نه خیر. یه سری کارای کوچک هست، اما من به همسه گفتم که لازم نیست به همسه بگی. من انجام میدم. همین جوریشم تو زحمت افتاده. الان نوبت منه. باشه. خب حالا دیگه من میرم. با اجازه. به سلامت پسرم. خدا نگهدار. میدونم اگه هممون کنارت باشیم بازم جای خالی عمو رو نمیتونیم پر کنیم. لطفاً رومی، تو این شرایط سخت خودتو تنها حس نکن. ما هممون کنارتیم. لازم نیست بگی زویا. من حضور همتون رو احساس کردم، به خصوص حمزه رو. جوری که اون تکیه‌گاه هم شد و تو این شرایط سخت حواسش بهم بود، این رابطمونو خیلی قوی تر از قبل کرد زویا.
هر لحظه به من این احساس رو داد که من میتونم بهش اعتماد کامل کنم و همیشه کنارم باشه. اونیو که از دست دادم و نمیتونم برگردونم، ولی اونی که هست همیشه کنارم میمونه. صبر کیا درد सहे तेरी चौखट पे बैठे रहे बोले हम बोले तुम और जमाने की सुनते गए मेरी तूने ना सुनी कभी क्यों मैं तुमको पुकारूं आंसू बैठे कैद पलकों पे कैसे इनको من عصر میخوام به مامانم سر بزنم. خودم میبرمت. من خودم میرم دیگه. بعد از این هر جایی بری با من میری. یه بار اعتماد کردم و پشیمونم. نمیخوام دیگه تکرار شه. اون روز مکان و زمان مناسبی برای حرف زدن نبود. واسه همین امروز اومده. با دقت بشنو. هر کاری خواستی انجام دادی. الان نوبت جبران رسیده. اینو بدون هنا دختر ضعیفی بود. اما من نیستم. دیگه این جنگ من و تو به هنا نه، بلکه به زندگی مشترکمون حمله کردی. بعد از این هر کاری میکنی قبلش یادت باشه که جوابشو بعد جور میگیری. در ضمن رومی رو بی صاحب فکر نکن. من بالا سرمونم. به زودی واقعیت تو رو جلوی اونم برملا میکنم. آزاد کردن اصرارات آدم مثل تو خیلی راحته. بازیت تمام.
مجازاتت شروع. رومی، از شنیدن خبر فوت بابات خیلی ناراحت شدم. چند روز بود میخواستم بیام پیشت، بعدش فکر کردم شاید تو اصلا خوشت بیاد یا نه. راستش ما روابط صمیمی هم نداشتیم. من هیچ گله‌ای ازت ندارم. این که درسته. در واقع دیگه منم ازت گله‌ای ندارم. برات احساس بدی دارم. فعلا که از یه امتحان گذشتی. نمیدونم چه امتحانای دیگه قراره بگذرونی. نیازی نیست برای من نگران باشی. نه خیر، من برات نگران نمیشم. دیگه میرم. بگو. به از این بگو از من دور باشه. من نمیخوام که یه وقت این که تو چی میخوای دیگه وقتش گذشته همسه. حتی خودت میخواستی که عظیمو ببینی. مگه همیشه اینو بهم نمیگفتی؟ ببینم یادت نیست؟ عظیمو میبینم همه چیو بهش میگم. خب پس چرا معطلی؟ ببین حنا، به از این بگو بین مسائل من و رومی دخالت نکنه. همه ی مسائلت به من مربوطه همسه. از رومی که فقط سوء استفاده کرده بودی. اون زن منه. اون خواهر منه. واسه که همین دور کردنش از تو خیلی مهمه. اگه اعتماد ندارین پس تصمیمتون رو بگیرین. تمومش کنید. نمیتونم اعتماد کنم چون اعتمادمو خدشه دار کردن. و من طرف ازدواجمون تو نمیتونی بگی من چه تصمیمی باید بگیرم. تا که اینطور پیش میره عظیم؟
جلوی مردم یه رفتار دیگه، توی اتاق یه رفتار دیگه. حداقل من به دروغ نمیگم. تو حق سوال پرسیدن رو از دست دادی. وقتی نوبتش برسه خودم تصمیم میگیرم و خیلی خوب تصمیم میگیرم. رفته بودیم دفتر حمزه. خبر رو بهت رسید؟ حمزه زنگ زده بود. اون میگفت که اون چی میگفت برای من اصلا مهم نیست. برات خوب میشه که دیگه باهاش حرف نزنی. اما اگه حرف زدی بهش پیغام منو برسون. بهش بگو اگه میجنگه مثل یه مرد بجنگه، از تو و رومی استفاده نکنه. ادعای دوست داشتنمو داری نه؟ منو توی تاریکی قرار نده. توی عشقت خودخواه نشو. یادت باشه که منم دوست دارم حمزه. اگه این بار شکستم دیگه مثل قبل نمیشم. رومیا بی صاحب فکر نکن. من مال سر اونم. به زودی واقعیت تو رو جلوی اونم برملا میکنم. آزاد کردن از اسارت آدمی مثل تو خیلی راحته. اون خواهر منه. واسه همین دور کردنش از تو خیلی مهمه. سنده مهم بابا رو توی این پرونده گذاشتم. در مورد حق بیمه‌شم حرف زدم. هر ماه همون مقدار پولی واریز میشه که اجاره این خونه و بقیه هزینه ها در بیاد. خب دیگه من میرم. هنوزم عصبانی؟ نه،
چرا عصبانی باشم؟ فقط یه خلأ توی دلم هست مامان. اگه زودتر میفهمیدم با بابا بیشتر وقت میگذروندم، یه ذره بیشتر باهاش حرف میزدم، خاطرات بیشتری میساختم. اما این خلأ دیگه برای همیشه میمونه. غذا بخور بعد برو. غذا رو گرم میکنم. داروهاتون رو بخورین و استراحت کنین. مامان حتما باید استراحت کنید. خودتون رو مشغول کار نکنین. دخترم حال من خوبه. مامان فشار خونتون بالاست. لازم نیست سجاتون بلند بشین و کار کنین. تا شب حالتون خوب شد که چه بهتر. وگرنه عظیم که اومد شما رو میبریم دکتر. امشب من شام درست میکنم. شما از اتاقتون بیرون نیاین. استراحت کنید. خودتون تنها اومدین؟ کسی باهاتون همراه نیست؟ شوهرتون یا مادرتون؟ نه خیر، تنها بیرون بودم. برای چی میپرسید؟
نه چیزی برای نگرانی نیست، ولی یه خبر براتون دارم. شما دارید مادر میشید. رفته بودم خونه یاسین. فهمیدم که تو اینجایی. حمزه نمیخوام باهات حرف بزنم. اما من میخوام باهات حرف بزنم. همه چی رو تموم میکنیم. خیانت تو، انتقام من، این جنگ بین خودمون رو تموم میکنیم. پیامای تو رو حذف کردم. بعد از این تو آزادی و من هیچ وقت دیگه من صدقه سری نمیخوام. لطفیم نمیخوام. من خودم رو ازت آزاد کردم. حالا تو میخوای خودتو آزاد کنی چون میدونی دیگه هیچی نداری. نمیتونی به من آسیب برسونی. واسه که همینم راه فرار رو انتخاب کردی حمزه. تو باختی. من اونو دوست دارم. میدونم که باورت نمیشه. اشکال نداره. منم باور نمیکردم. اما بالاخره قبولش کردم که واقعیت همینه. من واسه این باهاش ازدواج کرده بودم که از تو انتقام بگیرم. تو رو اذیت کنم. نمیدونم کی و چطور عاشق اون شدم. این حرفا به تو نمیاد حمزه. عشق به چی میگن؟ تو اینو نمیفهمی. برای تو عشق خودخواهیه و دیگه هیچی نیست. قبلا فریب خوردم اما این بار دیگه نه. برای نجات خودت دروغ میگی. اما افسوس دیگه خیلی دیره. تو خیلی سیرشی. بهت گفته بودم که از زنم دور بمون. میمونم، اما به شرطی که تو از زن من دور بمونی. زن؟ یا فقط یه پول که این مسئله من و رومیه. سعی کن ازش دور بمونی. میگی رومی رو دوست داری مگه نه؟ پس به دروغت اعتراف کن. رابطه خودت و رومی رو بر پایه واقعیت بنا کن. میرم همین کارو بکنم. برای انتقام گرفتن از تو به دروغ پناه بردم. برای دوست داشته شدن واقعیت رو میگم.
اگه اعتماد ندارین پس تصمیمتون رو بگیرین، تمومش کنین. بهت تأکید کرده بودم که دیگه نیازی نیست با اون رو در رو بشی. اون خودش اومده بود. خب من اونو... مشکل همینه دیگه، که اون هر بار جلوی من میاد و منم هر بار مجبورم اونو تحمل بکنم. به خاطر رابطه اون و رومی من مجبورم، اما هر بار نمیتونم این تأخیر رو تحمل بکنم. هر بار اون خیانتی که بهم شده رو نمیتونم باهاش روبرو بشم. پس خودتون از من آزاد کنید. خب تمومش کنید. آخه چرا شما خودتون رو به خاطر من تحقیر رو... دیگه خفه شو! دستتو بگیرم و از خونه بیرونت بندازم؟ وقتی مردم بپرسن چی جواب بدم؟ که زن من گذشته خوبی نداشته؟ آره؟ دوست پسرش الان شوهر خواهرشه و یه روزی عاشق زنم بوده؟ من توان ندارم همچین بیامه رو یا تحمل کنم. رابطه خودت و رومی و بر پایه واقعیت بنا کن.
इश्क किया मैंने हाँ मैं हाँ